سلام، محمد پسنده هستم. سلام، من محمدم. کانال تورچه خیلی خوش اومدید. سلام، من محمد هستم. به کانال تورچه خیلی خوش اومدید. سلام، من محمد هستم. خیلی خوش اومدید به این ویدیو. سلام، من محمدم. مثل همیشه به کانال تورچه خیلی خوش اومدید. این ویدیویی که دارید می‌بینید توی کانال یوتیوبر شو 1000مین ویدیویی هستش که داره منتشر میشه و میخوام اینو بهتون بگم که بعد از 1000 تا ویدیو، تجربه خوب و بد و تلخ و شیرین و درآمدهای مختلفی که از این چنل مختلف داشتیم، میخوام فقط این نکته رو بهتون بگم که 3 تا مورد از گزارش کل درآمدزایی یک سال گذشته چنل یوتیوبر شو چی بوده. امروز میخوام در مورد درآمدزایی از یوتیوب به خصوص یک سال گذشته و سال 2025 به تفکیک ماهای مختلف باهاتون صحبت کنم و دقیقاً بهتون میگم که بعد از یک سال درآمدزایی به 3 تا سوال بخوایم جواب بدیم. یعنی یک سال که نه، 5 سال هستش که داریم فعالیت میکنیم، ولی میخوام بگم توی یک سال گذشته چی گذشت، بعد از فعالیت یوتیوب درآمدتون تا چقدر میتونه رشد کنه و مهمتر از همه این که میگن درآمد یوتیوب نجومی و خیلی زیاده و همه میتونیم به این درآمد برسیم، واقعا شدنی یا نه. اول از همه بریم سراغ این سوال که درآمد یوتیوب چقدر میتونه بره بالا و اصلا چقدر درآمد داریم. برای این نمونه من میخوام کانال خودم و دقیقاً یک سال گذشته به تفکیک ماهای مختلف رو بهتون نشون بدم و ببینیم آقا درآمد چقدره، میارزه یا نمیارزه. برگردیم به تقریبا اول سال 2024، یعنی میشه گفت 15 دی تا 15 بهمن 1402 و ببینیم بازدیدا درآمد دیتا کانالمون چیه. خب همونطور که می‌بینید من کانال یوتیوبر رو براتون آوردم. مثلا این ویدیویی که اون موقع منتشر شده، ببینید اصلا تامنیل اون سبک قدیمی هستش و چهره هم کاملا قدیمی بودنش رو نشون میده. خب بازدیدی که دارید می‌بینید 400,000 تا بازدیده و تقریبا توی یک ماهی که من اول ژانویه رو تا اول فوریه رو گذاشتم، یعنی 12 دی تا 12 بهمن دقیقاً. خب یه چیزی حدود من فکر می‌کنم 20 تا ویدیو منتشر شده. خب یعنی هر 3 روزی 2 تا ویدیو داشتم منتشر می‌کردم یا هفته مثلا 5 تا ویدیو و 400,000 تا بازدید، 25,000 ساعت واچ تایم، 1200 سابسکرایب و همینطور $1500 درآمد این یک ماه بوده. خب که البته یک سال پیش اگه دلار یادتون باشه $1500 که اون موقع در می آوردم، چون دلار بره 50 تا 60 تومن بود، من اگه اصلا با همون 60 تومن در نظر بگیرم تازه میشه 90 میلیون تومن. یعنی اون موقع درآمد چنل من 90 میلیون تومن بوده با مثلا 20-25 تا ویدیو و 400,000 تا بازدید. در حالی که این اگه بخوایم با دیتایی که الان داریم میبینیم مقایسه کنیم، شما اگه یعنی تو همین چنل بخوایم با تعداد ویدیویی کمتر 15 تا، یعنی یه روز در میان فعالیت کردن، شما به 400,000 تا بازدید یا حتی پایینتر برسید و $1000 در بیارید، چون دلار 90 تومانه بازم همون پول رو دارید در میارید. یعنی با فعالیت کمتر میتونید همون پول در بیارید. طبیعتا با فعالیت بیشتر خیلی راحت تر میشه و درآمد افزایش بیشتری پیدا میکنه. بریم ماه‌های بعدی رو ببینیم و ماه بعد ببینیم چه اتفاقی میفته. ماه بعدی خب توی اسفنده و معمولا هم اسفندا یه مقدار بازدید میاد پایین، طبیعیه. خب همونطور که می‌بینید بازدید پایین اومده با اینکه فعالیت همچنان فعالیتی 20 تا ویدیو رو داریم، سابسکرایب پایینتر اومده چون دوباره آدمای کمتری آنلاینن و ماه بعد هم دوباره طبق همین روندی که داریم میریم درآمد بازم نزولیه که البته فعالیت هم خیلی کم شده چون نوروز و رمضان هم بوده. یعنی همه این شرایط دست به دست هم میداد و درآمد میاد پایینتر. تا الان 3 ماه اول یا 4 ماه اول اگه دقت کرده باشید تقریبا متوجه شده که این کانال، مثلا این کانالی که چند سال دارم روش کار میکنم، بین 250,000 تا شاید 500,000 تا بازدید میتونه پتانسیل داشته باشه که در بیاره. حالا هرچی من بیشتر در این مغازه و کرکرشو بدم بالا و باز کنم، بازدید درآمدم بیشتره. هر چقدر من کمتر باز کنم یا اصلا وقتی باز کردم حوصله نداشته باشم، ویدیو خوب نذارم، ایده جدید پیاده نکنم، درآمد میاد پایینتر. و اگه کلهم اجمعی من میخوام سال 2024 رو بخوام براتون بزنم که یک سال گذشتهش رو ببینید، روند اینجوریه که شاید روزانه 3.4 میلیون ویو داشتیم که اینجا هم دارید میبینید، ولی روزانه مثلا از روز $50 یعنی همون $1500 35 تا 1500 تا. خب اول سال میلادی بوده، این میاد پایین. خب فعالیت و کیفیت احتمالاً داره میاد پایینتر طبیعتاً. دوباره یه مدت یعنی نیمه دوم سال اکتبر رو اواخر تابستون بازدید بهتر میشه، آخر سال میلادی دسامبر دوباره بازدید بهتر میشه و این روند همیشه هست. خب سوال اصلی شما شاید این باشه که توی یک سال فعالیت چقدر حال از یوتیوب در آوردیم. یه دقیقه بریم با هم ببینیم. توی یک سال فعالیت دیتای کل یک سال اگه بخوام بهتون بگم 3,400,000 ویو داشتیم، 190,000 ساعت واچ تایم، 18,000 یا 19,000 تا سابسکرایب و در مجموع $12,000 درآمد بوده. خب که $12,000 رو با دلار الان نباید حساب کنید دیگه، یعنی مثلا شاید
3-4 ماه آخر با دلار 90 تومنه، ما بقیش با دلار 60 تومنه، یعنی میانگینش یه چیزی حدود دلار 70 تومن میتونه باشه که تقریبا بازم اگه حساب کنیم درآمد 12 ضرب در 7 یه چیزی هولوش 840 تومن 850 تومن با یه سری مثلا شاید تبلیغ و اسپانسری و نمیدونم اینجور چیزا 950 تومن یا 1 تومن مثلا درآمد یک سال یه چند یوتیوب حوزه آموزشیه. خب چرا من گفتم حوزه آموزشی؟ این سوال حالا میخوام جواب بدم که درآمد هر چنلی کاملا فرق داره. یعنی اگه شما میخواید 1404 یه کانال دوربین مخفی بزنید یا کانال آشپزی بزنید یا کانال مثلا گیم بزنید، معمولا حوزه های سرگرمی مخاطب خیلی بیشتری دارن. یعنی شما برید توی اکسپلور خودتون اگه نگاه کنید 5 تا پست اگه داره به شما پیشنهاد میده 4 تاش معمولا حوزه های سرگرمی خنده‌دار فانه، یه دونش حوزه آموزشی هستش که شما دارید دنبال میکنید و واقعا هم 4-5 برابر مخاطبش بیشتر و میتونه رشد خیلی بیشتر داشته باشه. کما اینکه الان اکثر کانالایی که 100K 200K 500K 1 میلیونن داخل یوتیوب فارسی همشون حوزه سرگرمی هستن، نه آموزش تخصصی مثلا حوزه برق یا ساخت و ساز یا لاغری یا چیز شبیه این. خب پس این روشن شد. اما بریم سراغ این که توی یک سال گذشته چرا درآمد اینقدر نوسان داره. درآمد شما به 3 تا فاکتور کاملا برمیگرده و این نوسان، یعنی شاید بگم این ماه مثلا $1500 داره در میاد، تقریبا با دلار الان حساب کنیم که راحت باشه میشه 140-150 میلیون. خب در حالی که این ماه شاید مثلا با دلار با روزی $20 $600-700 داره در میاد، دقیقاً نصفش 80-90 تومن. خب چی میشه تا 2 برابر درآمدت میتونه افزایش پیدا کنه یا برعکس نصف بشه؟ خب علتش گفتم توی 3 تا فاکتور هستش که بر همه یوتیوبرها هستش. اولا این هستش که RPM توی ماه‌های مختلف سال یوتیوب کاملا فرق میکنه. مثلا شما دسامبر با ژانویه عددی که یوتیوب به ازای 1000 ویو بهت میده کاملا متفاوته. پس اگه حتی بازدید شما تغییری نکنه 100% درآمد شما تغییر میکنه، میتونه کاهش پیدا کنه میتونه افزایش پیدا کنه. یه سری الگوها دست شما نیست. مورد دوم که درآمد شما معمولا میاد پایین مثل این میمونه که دقیقاً شما دارید یه مغازه‌ای دارید، خب فرض کنید حالا شده رمضان، آیا مغازه شما همون فروشی که قبل رمضان داشته بعد رمضان داره؟ نه. چرا؟ چون باز بودن اون کرکره مغازه یا رستوران شما کاملا تاثیرگذاره. پس تعداد ویدیو، شرایط فصلی، اخبار، حواشی، سرعت اینترنت، همه این المان ها چیزایی هستن که آقا یه بخشش دست شماست. آیا اینکه من دارم 20 تا ویدیو میذارم یا 30 تا میذارم یا 10 تا میذارم، یه بخشش دست شما نیست، مثل همون سرعت اینترنت یا قطعی اینترنت. پس این المان ها دوباره تاثیرگذار میشه روی درآمد یوتیوب شما. و مورد سوم که میتونه تاثیر تقریبا به شدت زیادی داشته باشه این هستش که شما چند تا ویدیو تا الان در مجموع کار کردید یا چقدر روی پلتفرم موندید. ببین من یک سالی که براتون گذاشتم، یک سالی هستش که مثلا سال سوم چهارم هستش که من دارم فعالیت میکنم، ولی یک سال اولی که من براتون بذارم طبیعتا این نیستش. چرا این نیستش؟ چون من تازه شروع کردم. میدونید اصلا شاید جالب باشه براتون که بدونید آقا 2024 نسبت به 2021 یا 2 چقدر فرق کرده کانال من. بریم درآمدشو ببینیم. خب همونطور که دارید میبینید 2021 2 میلیون بازدید داشتین، 140,000 تا 16,000 سابسکرایب و $10,000. خب این عدد تقریبا 2000 خورده نزدیک $3,000 بیشتر شده. 30% شاید بگم درآمد افزایش پیدا کرده. سابسکرایبر اگه دقت کنید دوباره رشدش بیشتر شده، بازدید چنل دوباره رشدش بیشتر شده و از طرف دیگه یه نکته دیگه هم که که قیمت دلار 100% افزایش پیدا کرده به نسبت اون خیلی بیشتر، 100%. فکر کنم موقع دلار 20 تومن بوده، الان دلار 80-90 تومن، یعنی 400 برابر افزایش پیدا کرده. خب پس این المانی میشه که درآمد یوتیوبر میتونه خیلی بیشتر کنه. اما یه شایعه یا یه بحث دیگه قرار شد بهتون جواب بدم، اونم این که همه یوتیوبرها همچین درآمدی میرسن یا اگه هر یوتیوبر درآمد داره واقعا درآمدش همینقدر افزایش پیدا میکنه؟ برای جواب دادن به این سوال باید یه سری دیتای بیشتری داشته باشید. یعنی نمیشه روی یک کانال تأمین داد به همه بگیم همه اینطورین. شما توی هر شغلی برید، عمران، مهندس عمران رو در نظر بگیرید توی شهرتون، شما یه مهندس عمران دارید که نصف شهر رو ساخته، خب بولدوزر زده، هر چی نمیدونم ساختمون بلند بوده تونسته درست کنه، یه آدم خیلی مشهور و پولداری هست تو شهرتون. یه دایی، پسر عمه، یه پسر خاله هم دارید، اونم مهندس عمرانه، توی شرکت‌ها داره میره کار میکنه، 5 سال 6 سال هم از تجربه کاری داره، حقوقش بین 10 تا 20 میلیون تومانه. خب جفتشون یه تحصیلات، یک مدرک، یک مسیر رو رفتن، خروجی که دارن میبینن از زمین تا آسمون متفاوته. داخل یوتیوب دقیقاً همچین روندی هست. یعنی شما هر حوزه‌ای که بخواید وارد بشید، مهم نیست سرگرمی، آموزش، دوربین مخفی، دوباره واکفیت یا هر کانال دیگه که دارید میزنید،
نمیشه تضمین کرد که کانال شما قرار ماهانه $10,000 در بیاره یا ماهانه صفر باشه درآمد شما. خب اما این پتانسیل وجود داره توی این حوزه. چرا؟ چون میانگین درآمد یوتیوبرها به نسبت مثلا میانگین درآمد کارمند، به نسبت میانگین درآمد کسی که مثلا پرستاری میخونه یا جایی مشغول به کاره یا حتی مهندس عمران داره خاکخوری میکنه تازه بیشتره. چرا؟ چون با دلار داره افزایش پیدا میکنه. پس پتانسیلش خیلی بیشتر هستش که افزایش پیدا کنه. دوما رشد درآمدی یوتیوب میتونه بیشتر باشه. همونطور که بهتون نشون دادم که مثلا شاید در طول یک سال بعد درآمد 30% رشد کنه. خب 30% عدد دلاریش داره رشد میکنه. مثلا شما این ماه دارید $100 میگیرید، ماه بعد که سال جدید میشه $130 دارید میگیرید. خب شاید توی شغلتون هم شما 30% افزایش پیدا میکنه حقوقتون، ولی چون ضریب دلار هی درش ضرب میشه هر 6 ماه هر یک سال، عددی که دوباره دریافت میکنید خیلی بیشتر میشه و بیشتر میارزه براتون. پس این نکته در کنار اون نکاتی که تعیین کننده استش برای درآمد شما المان خیلی مؤثری هستش که بخواید رشد پیدا کنید. اما اگه یه نکته هم بخوام بهتون بگم که توی یک سال اخیر کدوم ویدیوها بیشترین بازدید داشته و چرا بیشترین بازدید داشته، بریم سراغ دیتا آنالیتیکسمون. من اینجا آنالیتیکس آوردم و میذارم روی سیمور و اینجا هم دقیقاً میخوام تاریخ رو به جای 2025 و اینا بذارم روی 2024 که دقیقاً متوجه بشم آقا کدوم ویدیوهای من بوده که ورودی چنل بیشتری داشته. خب شاید فکر کنین معمولاً ویدیوهای خیلی بلند، ویدیوهای خیلی خاص، عجیب غریب، آموزش‌های پیشرفته، چه چیزای شبیه این بوده که تونسته درآمد خیلی زیادی خلق کنه. در حالی که اگه جز مثلا بچه‌ها دانشجوی کوچینگمون هم باشید، معمولا تو ماه اول میبینید من یه پلنی براتون میچینم. اون پلن به این صورته که یه سری آموزش‌ها یا یه سری اصلا موضوعات مختلف رو میذارم. بعضی وقتا خودتون گیج میشید، میگید چرا داری این کارو انجام میدی؟ روز اولی که میخواید یوتیوب رو رشد بدید مثل این هستش که شما توی اتاقی بهتون یه دو تا گوله دادن، گفتن بزنید به مرکز دارت. خب گوله دارت تیرش رو میخوای پرت کنی، بزن به اون نقطه‌ای که 100 امتیازیه که ویدیو وایرال بشه. خب حالا اینجا تو هیچی نمیبینی، کاملا تاریکه، هیچ دیتایی نداری. خب یه سری آدم هستن که همینجا نشستن نگاه میکنن، فکر میکنن این بره اون بره، در حالی که آخه نمیبینی، تو هر چقدر میخوای فکر کن. خب پس فایده ای نداره. من به جای اینکه بشینم فکر کنم و بهتون میگم فکر کنی، دو سه تا تیر بهتون میگم پرت کن، این ور اون ور اون ور. خب وقتی اینا رو پرت میکنی هر کدوم یه فاصله، یه صدای، یه دیتایی بهت میده، متوجه میشی این ور خورد به دیوار اومد پایین، اون ور خورد به سقف اومد پایین، این ور خورد به صفحه‌ای و نیومد پایین، پس من اینو ادامه بدم. خب پس حتی شما این تیره رو زودتر بزنی کانال زودتر رشد میکنه. یه دقیقه بریم نمونهشو ببینیم. ببین مثلا توی همین چنلی که یک سال گذشته من داریم آمارش رو میبینیم، این ویدیو و این ویدیو کاملا متفاوتن. این ویدیو 3 دقیقه هستش، این ویدیو 50 دقیقه هستش. خب و شاید فکر کنید ویدیویی که 50 دقیقه هست باید درآمد بیشتری داشته باشه چون طولانی تره، ویدیو معروف تریه و. خب در حالی که این ویدیو 3 دقیقه‌ای داره $600 در میاره در طول یک سال برام، این ویدیو 50 دقیقه‌ای $300. چرا؟ چون این ویدیو از یک قانون تبعیت میکنه به اسم قیف معکوس، تو کلاب محرمانه اون هستش و بقیه ویدیو هم تقریبا تو این قیف معکوس هستن ولی این بزرگترین توری که شما دارید پهن میکنید برای هم بیشترین بازدید درآمد مربوط به یک ویدیوی 3 دقیقه‌ایه که شاید تخصص خاصی هم نخواد و آموزش خیلی عمومی هم باشه. خب پس در نظر داشته باشید اون تیر دارتتون رو هر چی زودتر بزنید، هر چی زودتر بهتون اتاق بشینید و این فکر کردن رو، کمالگرایی رو، این المان‌ها رو زودتر تمامش کنید و بذارید کنار. 20-25 سالی خواهد بود که شما میشالله زودتر بتونید از یوتیوب به درآمد برسید و این جمله تو ذهنتون باشه. اگه قرار باشه برای به درآمد رسیدن از یوتیوب 50 تا ویدیوی شکست خورده داشته باشی و 51 تو رو به درآمد برسونه، چقدر اشتیاق داری واسه اولین ویدیوت که بازدید نگیره و شکست بخوره. دمتون گرم، سالتون پیشاپیش مبارک. اگه دوست داشتید توی آموزش‌ها و کوچینگ ما ثبت نام کنید، از طریق فرم زیر میتونید اقدام کنید. خلاق و پر انرژی باشید. خداحافظ.